دو مورد بود که میخواستم قبل از اینکه شروع به سخنرانی بکنم بگم. اون اینه که مشکلی که بعد از سخنرانی مثل دکتر معظم سخنرانی کنه، مشکل تر از اون اینه که در مورد کامیونیکیشن هم باشه. ولی امیدوارم که این سخنرانی مورد قبولتون و مفید باشه برای همه. یک درخواستی که دارم اینه که سوال‌ها رو لطفاً بگذارید برای آخر. یک زمانی گذاشتم برای پرسش و پاسخ و اگر لطف کنید آخر سر سوال‌ها رو بپرسید ممنون میشم. و همچنین یه مقدار از سخنرانی امشب من توأم با فیلم ها و ویدیو کلیپ هایی که به انگلیسی هست ولی توضیحی هم میدم راجبش. قبل از اینکه صحبت کنیم راجع به دگرگونی های تکنولوژی، بگذارید چند سالی، حدود 250 سالی برگردیم به عقب و راجع به 4 انقلاب صنعتی که تمام جهان اون رو تجربه کرد صحبت کنیم. در سال 1784 اولین انقلاب صنعتی انجام شد که مکانیزاسیون یا مکانیزیشن و موتور بخار یا استیم انجین رو به وجود آورد و اون تا 1850 طول کشید و در سال 1870 دومین انقلاب صنعتی انجام شد که تولید انبوه یا ماس پروداکشن و خطوط تولید و مهار الکتریسیته انجام شد. خطوط تولید منظور همون اسمبلی لاین ها هستند، کارخونه ها و اسمبلی لاین. تا اینکه انقلاب سوم در سال 1969 اتوماسیون یا اتوماسیون و ورود کامپیوترها رو به وجود آورد که کامپیوترها از اون موقع تقریبا شروع شدن و الان که در سال 2017 هستیم، طرفای سال 2000 هوش مصنوعی یا artificial intelligence، اینترنت اشیا یا اینترنت of things و بزرگداده ها یا بیگ دیتا آمد رو کار. حالا راجع به این هوش مصنوعی و در کجاها استفاده میشه و چجوری ربات ها هوش مصنوعی دارن و غیره صحبت میکنیم. صدای من خوب میاد؟ بسیار. قبل از اینکه راجع به تکنولوژی ها و پدیده های جدید صحبت کنیم، میخوام بپرسم ازتون که چند نفر از شما توی برنامه امشب یادتون میاد اون گیشه هایی که نوشته بودن روش 1 hour photo، فیلمامون رو میبردیم میدادیم و خیلی هم هیجان زده میشدیم اگر 1 ساعته چاپش میکردن و به ما برمیگردوندن. چند تا از اون الان دیده میشه؟ خیلی کم، شاید هیچ. کسی از این تایپ رایتر یادش میاد؟ کسی از تایپ رایتر استفاده میکنه هنوز؟ یادتون هست که اگر مثلا یک داکیومنتی رو یا یک نسخه از کتابی رو می‌خواستیم تایپ کنیم، اگر اشتباهی می‌کردیم می‌بایست یا می‌کندیم می‌انداختیم دور یا وایت اوت استفاده می‌کردیم. الان دیگه اونطور نیست. آخرین باری که کتاب تلفن استفاده کردید که یلو پیجز، آخرین باری که رفتید شماره تلفن یا آدرس یک رستوران رو توش پیدا کنید که خیلی از این کارا می‌کردیم ما قبلا. اگر مثلا به یک تعمیرکار بخاری لازم داشتیم میگفتن برو یلو پیجز نگاه کن. تلفن عمومی چی؟ تازگی از تلفن عمومی استفاده کردین؟ نیست. یا اصلا هست؟ یا اگر دوستش باشه خودش توش هست؟ نیست. تمام اینا از بین رفتن. VHS ویدیو هم همینطور. خیلی چیزای دیگه. یک موجی که اومده با این سلفون ها و موبایل فون ها واقعا یه موجی بود که از ما هیچ وقت نپرسیدن که آیا سلفون میخوایی؟ یا آیا اینترنت میخوایی؟ این موجی بود که یا میبایست سوارش میشدیم یا اون موج ما رو غرق میکرد. یک پیشبینی که بیل گیتس رئیس شرکت مایکروسافت در سال 1999 کرد و برای اینکه همه بدونن چیه من میخونمش. مردم دستگاه‌های کوچکی به همراه خواهند داشت که به آنها اجازه می‌دهد دائم در دسترس باشند
و کسب و کار الکترونیکی خود را در هر جایی ممکن انجام دهند. آنها می توانند اخبار را چک کنند، پرواز رزرو شده خود را بررسی کنند، اطلاعاتی از بازارهای مالی به دست آورند و هر کار دیگری را با این دستگاه‌ها انجام دهند. چیزی که اکنون در سال 2017 می‌بینیم اینه که گوشی‌های هوشمند و به تازگی ساعت‌های هوشمند به راحتی تمام این کارها و شاید حتی کارهای دیگر را هم برای افراد انجام می‌دهند. منظور از این گفتن و این پیشبینی بیل گیتس اینه که این پیشبینی‌ها درست در میاد و پیشبینی‌های دیگه‌ای که راجبشون صحبت می‌کنیم. در نتیجه اگه اینترنت یک تحول بود، اگر موبایل فون و سل فون و تلفن هوشمند یک تحول بود، تحول بعدی دیگه چیه؟ آیا ربات‌ها هستن؟ آیا ماشین‌هایی هستن که یاد می‌گیرن؟ آیا ماشین‌هایی هستن، کامپیوترهایی هستن که از ما جلو میزنن؟ و اثرش روی جامعه و روی انسان و انسانیت چیه؟ که البته مطمئنم بعضی سوال داشته باشن در این مورد. به نظر من آینده فردا نیست. ما الان در زمانی زندگی میکنیم که آینده امروزه. تحولاتی که داره انجام میشه، ما شاید خوششانس یا بدشانس باشیم به خاطر اینکه در زمانی زندگی میکنیم که داره این تحولات انجام میشه. فناوری اطلاعات یا انفورمیشن تکنولوژی در مرکز تحول دیجیتالی قرار داره. همه چیز داره دیجیتال میشه. همه چیز داره به نرم افزار و داده تبدیل میشه. شما اگه میخواهید صورت حساب شرکت تلفنتون رو نگاه کنید، آیا میرید و پاکتش رو باز میکنید؟ شاید اصلا براتون نیاد دیگه. همه دارن تشویقتون میکنن که برید آنلاین. تمام اطلاعاتتون تو فیسبوک، توی سوشیال میدیا و توی این شبکه‌های اجتماعی ترک میشه و میدونن که آخرین تبلیغاتی که شما نگاه کردید یا آخرین جنسی که از روی اینترنت خریدید چیه. دفعه بعد که میرید روی این شبکه‌های اجتماعی بیشتر براتون در اون مورد تبلیغ میکنن. اگر کفش بود نگاه کردید، اگر یخچال بود نگاه کردید. در نتیجه همه چیز به نرم افزار و دیتا یا داده تبدیل میشه و همه چیز دیجیتال میشه. اگر باور نداشته باشیم به این دو اصل که همه چیز دیجیتال میشه و همه چیز به نرم افزار و دیتا تبدیل میشه، نه تنها شکست بلکه باعث نابودی میشه، حتی نابودی شرکت ها. باور ندارید یا اگر فکر میکنید این جمله قویه، به این عکس‌ها نگاه کنید. یادتون میاد بلاکباستر، بوردرز، سیرکت سیتی، کوداک که یه شرکتی بود که دیگه کاغذاش هم که چاپ میکرد آرمش پشتش بود. اینا همه به خاطر اینه که اون ویژن رو نداشتن، دید رو نداشتن که دیجیتال بکنن کار خودشون. تا اونجایی که من یادمه بلاکباستر فقط حاضر بود که به جای تیپ دیویدی هم بده، ولی هیچ وقت فیلمهاش رو الکترونیک و آنلاین نذاشت. الان همونطوری که میدونید میشه یک فیلم رو به طرق مختلف تماشا کرد. یا کوداک حاضر نبود که بره و کاراشو دیجیتال بکنه، در صورتی که الان دیگه عکس گرفتن هر کسی یه دوربین همراهشه در همه جا، حداقل یکی. بوردرز هم همینطور. و این نه تنها در جامعه آمریکا بلکه در جامعه ایرانی هم به ما اثر گذاشته. 2 هفته پیش، تقریبا 1 تا 2 هفته پیش، شرکت کتابی که همه ما میشناختیم توی لس آنجلس دراشو بست، درهای فیزیکیشو بست، ولی از طریق آنلاین میفروشه کتاب هنوز. کتابخونه سیار باز کردن و فعالیتشون رو ادامه میدن، ولی یاد گرفتن که باید روی این موج سوار بشن که بتونن از این دوره استفاده بکنن. اگه اونها شکست بودن، موفقیت ها کجا بود؟ شرکتی مثل اوبر، همه حتما شنیدید. شرکتی مثل آمازون، حتما ازشون جنس خریدید. جنرال الکتریک که یک شرکت ترادیشنال بود ولی از این موج استفاده کرد. والمارت، همه چیزایی که الان میفروشه رو از طریق آنلاین هم میفروشه. شما میتونید بروشوریتون رو حتی از اونجا بخرید، غذاهاتون رو از اونجا بخرید، سفارش بدید و دلیور میکنن براتون.
گوگل هم همینطور. الان شرکت گوگل تنها شرکتیه که اسمش شده یک فعل. ما گوگل میکنیم کاری رو. یا بهتون میگن گوگل کردی؟ هیچ شرکت دیگه ای نگفتن IBM کردی یا مایکروسافت، ولی گوگل یک فعل شده که اصلا واقعا رفتی سرچ بکنی. همچنین توییتر و فیسبوک و ایربی و اوبر دو تا شرکتی هستن که برهم زدن اون کسب و کار مال خودشون. مثلا برای رزرو کردن یک هتل قبلا شما و زنگ میزدید به یک هتلی مثل هتل هیلتون و روم اتاق رزرو میکردید. الان شما میتونید برید آنلاین و نه تنها هر جایی که بخواهید با هر قیمتی که بخواهید اتاق یا خونه اجاره کنید، بلکه نظر کسای دیگه‌ای که این خونه ها رو اجاره کردن قبلا بخونید و نظر صاحب خونه راجع به اونایی که اجاره کردن رو بخونید و اینها همه باعث شده که اولا قیمت ها بیاد پایین و بتونید خیلی قیمت بهتری بگیرید و دوما اینکه کاستومر سرویس و راضی نگه داشتن مشتری خیلی بهتر شده با این کار. حالا اگر شما هتلدار می بودید به احتمال قوی از خوشتون نمی آمد، یا اگر تاکسیدار یا تاکسیران می بودید از اوبر خوشتون نمی آمد. ولی اینها تغییرات و تحولاتی که تو جامعه ما به عنوان شهروند اون جامعه ازش حمایت می کنیم با استفاده ازش. در نتیجه ما این که پرورشش میدیم. تحولات بزرگ بعدی پس چی میتونه باشه؟ پیش بینی میکنن که ربات داروساز در سال 2021 از راه میرسه. پیش بینی میکنن که لباس 10% از مردم تا سال 2022 به اینترنت متصل میشه. یعنی اینکه میتونن از روی لباسشون توی اینترنت سرچ بکنن. صحبت میکنیم راجع به اینا. یا اینکه لباسشون به اندازه کافی انرژی داشته باشه که بتونه باتری سلفونشونی که تو جیبشون میذارن شارژ بکنه وایرلس. خیلی از اینا شاید براتون قابل قبول نباشه، برای منم سخت وضعیتشون، ولی این چیزاییه که پیش بینی دارن میکنن، نه من بلکه کسایی که در این کار ماهرن. صحبت میکنیم راجبش بیشتر. اولین خودروی تهیه شده با چاپ 3 بعدی سال 2022 به بازار میآید. نمیدونم همتون راجب چاپ 3 بعدی شنیدید یا نه. الان چاپگرها یا پرینترهای درست شدن که میتونن اشیاء 3 بعدی رو چاپ بکنن و این آماده است و استفاده داره میشه امروزه. در سال 2023 در پی موبایلی باشید که در بدن شما کاشته شود. یعنی اینکه اگر تصورش رو بکنید یا فکر بکنید که مثلا میخواهید به کسی زنگ بزنید، اون تلفن انجام بشه و نتیجهش روی لنز عینکتون یا به نحوی براتون واضح باشه. عینک‌ها به اینترنت متصل میشن در همون سال. در سال 2024 سال تولید اولین کبد با استفاده از چاپگر استفاده. گوش، دماغ، بعضی از این چیزها از الان چاپ میشه و استفاده داره میشه. اولین شهر هوشمند بدون چراغ راهنمایی و رانندگی در سال 2026 پیش بینی میشه که قراره بیاد. میدونم سوال دارید، بذارید الان میخوام یک ویدیو بهتون نشون بدم که گفتگوی با یک ربات. این ربات تخیلی نیست. این ربات شبیه آدمه، انسانه و در برنامه‌ای در انگلیس Good Morning Britain مثل شبیه Good Morning امریکاست، آوردنش و دارن ازش مصاحبه میکنن. به انگلیسی فقط دارن نه تنها سوال و جواب و مطمئن میشن که میتونه جواب بده، و حتی لبخندش رو هم میتونن ببینن بستگی به سوالی که ازش میکنن.
امیدوارم صداشم کار کنه. So we are now going to interview Sophia. Obviously these are programmed answers that she's come up with, but it'll be fascinating to see how she actually interacts with us. Yeah. Sophia, do you know what program you're on? Yes. Good morning, Britain. One of the hottest morning news show in Britain, and I don't mean the weather. She is smart, isn't she? Welcome to Britain. It's lovely to have you with us. It's slightly disconcerting, but what do you think of the country so far? I think Britain is brilliant. Splendid architecture, art, technology, and of course the people. I loved meeting the people at London Tech Week and Progex. You are a little freak, aren't you? This is great. But you see, I feel weird just being rude to her. Let me carry on. I feel weird about that. She's not happy, look. No. Giving you the right desk. All right, easy, Tiger. No, you're the one who called her a freak. I'm about to ask Sophia a question. What's the best thing about the UK compared to America, Sophia? I love your posh English accent. It really has a nice ring. Now, I have to make clear that I didn't come up with this question, so this is really odd. But I have to ask now. I'll ask it. Are you single? I'm technically just a little more than a year old. A bit young to worry about romance. Quite right. Look at the smile! Oh my God, this is freaking me out. So can you describe your ideal partner? My ideal partner is a super wise, compassionate, super genius. Okay. Ideally, self-aware. Yeah. Okay, well that sounds very close to home to me. How would you handle a very confident man who likes the sound of his own voice? I would ask him to focus on observing and listening, more than talking. Yeah. That's the best advice I've ever had. Terrible advice to me. That's fantastic. And I spoke, will robots rule the world, Sophia? I hope robots and people can both get much smarter and run the world better than ever. David, I suppose Well, hang on, can we... Has she got a sense of humour? No? In a rudimentary sense. Well, let's try it. Sophia, have you got any jokes? What cheese would you use to persuade a bear to come down from a tree? What cheese would I use to persuade a bear to come down from a tree? I don't know, what cheese? Come on, bear. I love the smile she gave her own joke. What would you like to say to Good Morning Britain's audience? Hi, everyone. Please make friends with handsome robots like me, and like my brother, the Professor Einstein robot, which will be available online on July. He's amazing. For now, I bid you farewell. وجود داره و با میتونه صحبت کنه و جواب بده به سوالا و میفهمه. حالا کلیپ های دیگه و اطلاعات دیگه هم هست که این رو واضح‌تر میکنه. یه مقدار از پیشگویی ها رو دیدید. پیشگویی دیگه و پیشگویی که آینده پژوه آمریکایی و در گوگل کار میکنه و مخترع و نویسنده کتاب‌های همچون تکینگی نزدیک است، باور داره که نامیرایی تا سال 2050 دست یافتنی است. نه اینکه هیچ کس نمی‌میره، ولی دست یافتنی است. برای من این یه خورده مشکله، ولی مشکلات ما فقط تصور ماست. میتونیم تصور کنیم، ببینیم، ایمجین بکنیم که میتونه اتفاق بیفته یا نه. نمیدونم چند نفر از شما فیلم های استار ترک رو تماشا میکردیم. توی استار ترک یک دیوایس هایی داشتن به اسم کامیونیکیتور. اینطوری میکردن و باز میشد و باش صحبت میکردن. در زمان ما الان اون دیوایس ها دموده و ابسولیت شده. ما نمیتونستیم اون موقع اصلا تصور کنیم که هر کسی یه دونه از اینا خواهد داشت و با هم صحبت میکنن. و از اونجا به اونجایی که من میدونم هم ترانسپورتر هنوز جایی ایمپلمنت نشده، ولی شاید هم شده. ایشون پیشبینی‌های زیادی کرده، ولی چند تاییش رو نگاه میکنیم. مثلا در سال 2021 امکان دسترسی به اینترنت وایرلس در 85% از نقاط کره زمین اتفاق خواهد افتاد. شرکت ما در حال حاضر الان داره با فیسبوک کار میکنه که در نقاط دورافتاده‌ای که کانکتیویتی و اتصال به اینترنت وجود نداره، اونجاها بالون‌هایی توی فضا بذارن که بتونه اینترنت به اون کشورها یا اون جاهای دورافتاده بده. یک موضوع دیگه‌ای که جالبه در این مورد اینه که
چون اگر شما به آسمان کره زمین نگاه کنید، مثلا وقتی که پرواز میکنید توی این مجله هاشون اگر نگاه کنید تقریبا تمام آسمان کره زمین یا فضا رو هواپیماها و خطوطشون از یک نقطه به نقطه دیگه میرن کاور میکنن، میپوشونن. یک موضوع دیگه اینه که میخوان توی تمام هواپیماها وای فای یا اتصال بدون سیم بذارن که به زمین‌های کشورهایی که از روش رد میشن بهشون کانکتیویتی بدن. در نتیجه این خیلی امکانش هست که بیشتر از 85% بشه. در سال 2022 اینقدر ربات زیاد میشه که میگن که قانونگذارا باید قانون رفتار انسان‌ها و ربات‌ها رو معین بکنن که در اروپا و آمریکا این اتفاق خواهد افتاد. در سال 2024 پیش بینی میکنن که اجباری شدن هوش رایانه‌ای در خودروها باید اجباری باشه. یعنی اینکه اگر یک خودروی هوش مصنوعی نداره نمیشه پشتش نشست. چرا؟ برای اینکه به ایمنی اضافه میکنه. در حال حاضر اینطور نیست. بودن ماشین‌های خودرویی که خیلی هم تصادف کردن. ولی اگر به تاریخ برگردیم می‌بینیم که همین اتومبیل‌ها و خودروهایی که الان امروز ما سوار میشیم در اول خیلی هم باعث تصادف و مرگ مردم شدن. ولی الان به صورت راحتی ازش استفاده میشه. در سال 2025 اینقدر عضوهای مصنوعی رو با چاپگرها یا به وسیله تکنولوژی تهیه میکنن که بازارهایی درست میشه که این عضوها رو میفروشن. در سال 2027 تبدیل ربات‌های خدمتکار با توان انجام کارهای سخت همچون یخچال و قهوه‌جوش به یک ابزار دستگاه معمولی در زندگی روزمره انسان. همونطوری که میشنوید باز دوباره ربات‌ها خیلی در آینده انسان خواهند بود. و همه اینها حدس بزنیم یا فرض رو بر این بذاریم که اتفاق بیفته. به کره زمین چه اتفاقی میفته؟ چجوری قراره این همه مردمی که قراره نامیرایی داشته باشن تو این کره زندگی کنن؟ آب و هوا و خورشید و نور و اینا از کجا میاد؟ در نتیجه باید تکنولوژی‌های دیگه‌ای هم بیاد و به جاش کار کنه. مثلا انرژی خورشیدی امروز گرونه، همه ندارن. برای درست کردنش پول میخواد. در صورتی که حدس میزنن که در سال 2028 ارزان و قابل دسترسی باشه برای همه. 2029 دارای هوش شدن کامپیوترها به نظر من امروز دارن ولی خب به خیلی وسعت بیشتر. در سال 2031 استفاده از چاپگرهای سه‌بعدی اعضای بدن در تمام بیمارستان‌ها. الان شما هر بیمارستانی برید یک قسمتی داره برای ایکس ری یا عکس برداری. در سال 2031 تخمین میزنند که پیش‌بینی میکنند که قسمت‌هایی در هر بیمارستان خواهد بود که عضو بدن رو چاپ میکنه. این هم برای ما در حال حاضر یه خود قبولش مشکله، ولی باز برمیگردیم به محدودیت تصورات خودمون. در سال 2036 استفاده از متدهای برنامه‌نویسی برای برنامه‌نویسی سلولار و درمان بیماری‌ها. ما الان داریم دکترهایی که از تکنولوژی استفاده کردن برای درمان بعضی از بیماری‌ها، مثلا نابینایی. اتفاقا دکترش هم یک پزشک جراح چشم ایرانی هستن و کلیپ بعدی که میخوام نشونتون بدم بهبود نابینایی با نخستین شبکیه مصنوعی به وسیله دانشمند ایرانی دکتر مارک همایی. با هم تماشا می‌کنیم. My grandmother went blind when I was in medical school and focused my efforts on developing the computer chip that goes inside the eye to restore sight. Unbelievable. And that is USC's Dr. Mark Humai at the White House recently to accept the nation's highest honors in the fields of science and technology.
Dr. Humayun's work uses prosthetics to help restore sight to the blind. Among other accomplishments, he's led the team that developed the first bionic eye approved for use in the U.S. And Dr. Humayun joins us now to talk about all these amazing accomplishments. And thank you so much for joining us today. And I know you see a model there. We have your medal here from President Obama. Maybe you could explain to us in layman's terms what it is that you invented. Well, normally in the eye, the light is focused by the cornea and the lens onto the retina and sent to the brain by this optic nerve. What happens in these conditions is the retina is damaged, so it can't sense the light. And what the chip does is wirelessly communicate the otherwise blind eye to a camera, enabling the blind person to see. Unbelievable. And it's mostly for degenerative eyes, for older age eye degenerative This disease. is for an inherited retinal degeneration, which damages the light sensing cell. Yeah, can we talk about the inspiration behind this, by the way? Well, my grandmother went blind when I was in medical school, and it really made me focus on this area, in particular try to help people with vision problems. Amazing. Was she alive to see you do this, or is it in her honor? Well, it's in her honor. Yeah, that's wonderful. We didn't make it. She passed away before the device was She's smiling down Yes. and seeing the wonderful things you've done. Tell us about what perhaps is on the horizon, and where can you go from here? Well, the exciting thing is that this is just the tip of the iceberg. Right now, the blind people can see large objects and move around, but we're hoping that we can get color vision restored and also reading vision so they can read small print and watch television. And I wanted to ask you, Dr. Humayun, about what was it like going to the White House and receiving this Medal of Honor from President Obama? I mean, when you learned you were the recipient and then going there, I mean... Well, it was really amazing. I was completely surprised. It's a great honor to meet the president, and it's a great honor to get this award. So I was thrilled, and it was an exciting and very vibrant type of ceremony. I can imagine. And you continue to do lots of things. You have 100 patents under your name. You're so busy, and you look like you're 20. Yes. You're not in the sunlight at all, are you? That's right, that helps. What about just old age, that I can't see without holding my arms way out here? Is that going to get any easier? I think that's an exciting area. It's Okay. a difficult area, but it's an exciting area, how to change the lens so you can actually what's called accommodate. Wouldn't that be great? Can you imagine? All right. Well, Dr. Humayun, thank you so much for joining us today. Certainly insightful, and I'm not trying to be funny and clever, but it was just, I'm blown away by that technology. Yeah, it's Thank really- you for having me. And I wouldn't trust her holding that. She might take off with that. Thank you very much. And I'm honored to have you here. Thank you again. واقعا باعث افتخاره و همچنین که تکنولوژی در این حد میتونه به انسان‌ها کمک کنه. برگشت ناپذیری فناوری کره زمین به یک ابررایانه تبدیل می‌شود و در سال 2099 تکینگی تکنولوژی سراسری کره زمین را فرا خواهد گرفت. تکینگی یا سینگولاریتی همون موضوع اینه که تکنولوژی هر سال، هر دهه، هر چند دهه پیشرفتش چند برابر میشه و در نتیجه در یک زمانی از هوش انسان فراتر میره. ولی من خودم به شخص معتقدم که تمام اینها رو خود انسان اختراع کرده. یک ربات رو یک انسان اختراع میکنه، نه اینکه ربات خودش اختراع میشه. در نتیجه برای من قبول اون یه خود مشکل در حال حاضر. یه موقع این ربات‌ها با هم میتونن ارتباط برقرار بله بس که دیگه درست. این قسمت بعدی که میخوام نشونتون بدم استفاده از هوش مصنوعی برای تسریع تحقیقات پزشکی. از رباتی به اسم یا کامپیوتری به اسم واتسون حتما شنیدید. یک کامپیوتری که IBM اختراع کرد و توی بازی جپردی همه انسان‌ها رو شکست داد و الان دارن از اون کامپیوتر که یک ابر کامپیوتره برای تحقیقات پزشکی استفاده میکنن. در این کلیپ بعدی که میخوام نشونتون بدم در مورد اون صحبت میکنم و اینکه چقدر سریعتر و بیشتر و با دوامتر از یک پزشک میتونه در این مورد تحقیق بکنه. منظور چیه؟ بیشتر.
یک پزشک میتونه یک مجله 100 صفحه‌ای رو در مورد پزشکی دیگه در عرض یک هفته، یک ویکند بخونه. یک کامپیوتر میتونه خیلی سریع‌تر بخونه و یادش بمونه چیزایی که خونده رو. خیلی بیشتر میتونه حفظ کنه و به خاطر داشته باشه. در نتیجه اگر یک مریضی با سرطان مثلا میره پلوی دکتر، اگر این کاندیشنش رو به کامپیوتر بدن و بگن که تحقیق کن و ببین که این مرض آیا تا حالا علاج شده یا نه، این میتونه تحقیق بیشتری بکنه، اطلاعات بیشتری داره تا یک دکتر یا 10 تا دکتر حتی. یک دو تا سلاید دیگه هم هست که تموم میشه دیگه سخنرانی من. یک عبارتی دارن یا یک حرفی هست که چینی ها دارن، میگن may you live in interesting times. امیدوارم در دوران جالبی زندگی کنیم و من فکر میکنم واقعا که ما در دوران جالبی هستیم که این اتفاقاتی که در برای ما میفته در تاریخ نوشته خواهد شد. ما بچه های ما، نوه های ما میتونن بگن که آره پدرم، مادرم، پدر بزرگم، مادر بزرگم در اون دوران میتونن و تجربه کردن. برمیگردیم به پرزنتیشن. پهپاد یا درون رو همتون شنیدید که چی هستن. پهپاد از این هلیکوپترها یا اسباب بازی‌هایی که فعلا به عنوان اسباب بازی ازش استفاده می‌کنن هستن که استفاده میشه ازش برای عکس برداری، برای فیلم برداری. من مثلا تازگی رفته بودم یه عروسی که فیلم بردارش با پهپاد آمده بود. الان پهپاد رو می‌بینید چیه. و الان برای نجات قربانیان ایست قلبی ازش استفاده میشه. چطور؟ چرا؟ برای اینکه اگر بخوان یک آمبولانس به یک نقطه‌ای بفرستن، این آمبولانس باید از خیابون‌های پیچ و واپیچ رد بشه. همون مسیر رو یک پهپاد میتونه به طور مستقیم از یک نقطه به نقطه دیگه بره. در نتیجه خیلی سریعتر میتونه به مریض برسه. یک. و دوم اینکه مجهزتره و وسایل و اطلاعاتی که داره رو میتونه در مورد اون مریض اجرا کنه. اجازه بدید این ویدیو رو نشونتون بدم و بعد صحبت. It's my dad. I think he had a heart attack. Please help. He's not breathing anymore. Please stay calm. What's your name? Joanna. Good. Joanna, we've got your location. The ambulance drone is on its way. Remove his top shirt to uncover his torso. Okay. یکی پیرنش رو باز کن چون که پهپاد داره میاد. Great. Can you go to the nearest exit? The ambulance drone is almost there. پهپاد داره میاد و بعد که میرسه بهش میگه تلفن تو I'll be بذار talking through the drone now, so you can put down the phone. Now please pick up the drone and bring it to your father. You're doing great. Okay. Pull the green lid. Now place the pads on your father's chest. Good. I can see that the pads are properly applied. Joanna, please stay clear of your father. We'll take it from here. Hi, I'm I'm a graduate student at the TU Delft working on a project for Living Tomorrow and UZ Gent. Our vision is to improve current emergency infrastructure with a network of drones capable of saving lives. At over 100 kilometers per hour, these drones create an ultra-fast response system capable of increasing this survival chance from 8% to 80%. This is because the ambulance drone is not affected by current road infrastructure, but is capable of flying in a straight line, bringing down the average response time of an ambulance from 10 minutes to 1.
we developed a new type of drone that is capable of folding into a very compact position. The drone essentially becomes a flying toolbox for your emergency supplies. Let's use drones for a good purpose. Let us use drones to save lives. یکی از دیگر استفاده های تکنولوژی برای نجات دادن مریض است. و سلاید آخری که دارم راجع به تکنولوژی هایی که هنوز در دسترس عموم نیستن یا من ندیدم حداقل و این رو هم میخواستم نشونتون بدم. خیلی ممنون از توجهتون و اگر سوالی باشه آقای سوال بدم. من فکر می‌کنم در همون جهتی که تکنولوژی داره البته تغییرات الان تغییرات کیفیتی نیست، کمیتی در واقع، یعنی سرعت زیادتر میشه، ولی ضمناً یک مسائل دیگه هم داره پا به پای اینا جلو میاد و اونم سافیستیکیت شدن آدماست با کمک همچین دست‌های بزرگتر و ولی‌تری و مغز ولی‌تر. اینو ما نمی‌دونیم که وقتی نانو اینداستری واقعاً حسابی متبلور شده ظهور بکنه، دونو که مغز بشر چقدر چی میشه. اینو چیزایی هستش که البته این ترسی که می‌فرمایند یک ترس واقعیه و هر کسی از چیز آنون وحشت داره. برمیگردیم سر همون قضیه اوپن ماینددنس که چطوری اینو میتونیم به قول یارو گفتنی پازیتیو باقی بمونیم تا اینکه با تبر به سرمون بزنن یا اینکه از قرار ناراحت باشیم تا موقعی که تبر به سرمون برمیگرده به اونجا فکر در اصل درس بسیار جالبیه و جوابش هم فکر میکنم خیلی مشکلی شده. یه چیز دیگه ای که من اضافه میکنم به این اینه که ببینید مثلا موضوع پرایوسی اونقدری که امروز مهم شده 5 سال قبل نبود. قبول دارید همه؟ همینطور هوش مصنوعی، ربات‌ها، ماشین‌های بدون سرنشین، اینا همه قوانین لازم خواهند داشت و الان قوانین درست شده برای پرایوسی که دکترها نمیتونن اطلاعاتشون رو در اختیار همه یا بذارن روی میز که همه ببینن، یا اگر شما یک اداره کار میکنید نباید هیچ اداره اجازه بده که سوشال سکیوریتی شماره سوشال سکیوریتی رو کسی ببینه. همه اینها در چند سال قبل خیلی راحت میشد تهیه کردن اطلاعات رو، الان مشکل شده. در نتیجه این قوانین هم به نظر من وضع خواهند شد در آینده. بخاطر آقای میرموبینی نظری دارن در همین مورد. وقتی شما به تاریخ بشر نگاه میکنید، خب از زمان نمیدونم کوروش بگیرید که اولین امپراتوری بوده تا الان، رابطه بین قدرت و مردم یک رابطه یک طرف است و این همین بحثی که مثلا میگیم مستر و اسلیو که هگل مطرح کرده، همیشه با هم در جنگ تا اینکه بعدا به چه صورتی خواهد بود. اما یعنی این رابطه هیچ وقت قطع نشده، یعنی همون رابطه است، یعنی تا حالا هنوز رابطه نیست که سرمایه‌دار ولی فقیر یا ولی بانک‌ها، ولی کمپانی‌های بیمه، ولی نمیدونم چیزهای نظامی، تسلیحات نظامی، اینها اونهایی هستن که تصمیم میگیرن و ما هم به قول
آقای دکتر باید اوپن مایندد باشیم و قبول کنیم که هر چی اونا گفتن ما قبول کنیم. شوخی میکنم. نه من شوخی کردم. ولی قصد من این است که اینجا بخوام بگم که شما اگه نگاه کنید این کامپیوتر رو اینترنت قبل از اینکه به دست ما برسه در پنتاگون اونجا اینترنت، یعنی CIA و پنتاگون و اینها همشون اول از همه این اختراعات رو اونجا داشتن و بعد از اینکه دیگه فهمیدن راه چهارراه چجوریه که میتونن اینها رو کنترل بکنن و اینکه مهم نیست در اختیار مردم میذارن، یواش یواش خودشون در اختیار ما هیچ کی نمیدونه که مثلا اینترنت از کی زمان به چه جوری دفعه اومد به مارکت، در حالی که این از توی پنتاگون اومد، این چیزی نیست پوشیده باشه و از سر همین، یعنی این آیا این که بشر میخواد به نظرات فلسفی هم نگاه کنید، همه فیلسوفانگران این فریمینگ هستن که بشر آخر سر خودش رو این فریم میکنه، یعنی محکوم میکنه در اینکه به اختراع خودش میره، چیزی که اختراع میکنه حاکم میشه و اون اراده و اون رأی و نظر انسان و اون فیلینگش همین رو از بین میره و این مشکل اینجاست، یعنی بحث در اینجاست که آیا اینها ما رو نجات میدن؟ این سوال نمیدونستم اینقدر این موضوع جالب باشه برای همه سوال. شما سوال داشتید؟ ببخشید. اولا خیلی ممنون از صحبت‌های خیلی مفید و ارزنده که داشتید. من فقط می‌خوام این مسئله اشاره کنم. درس انسان از تکنولوژی مربوط میشه به نگاهی که به قالب فعلی خودش داره. منظور من اون قالب فیزیکیه که داره. انسان خودش رو هنوز داره در قالب گوشت و پوست و استخوان می‌بینه. همونجور که شما اشاره کردید، مثلا اگر تا سال 2050 این نام‌بیماری‌ها یا اگر اعضای مصنوعی کم کم جای اعضای طبیعی بدن رو بگیره، آروم آروم شما می‌بینید که مثلا نهایتاً می‌رسید به جایی که انسان فقط در مغز خودش تعریف میشه. حتی اگر 200 سال از اون بگذره، 300 سال دیگه، اون مغز هم ممکنه دیگه ماهیت سلولی بیولوژیک امروز خودش رو نداشته باشه. نگرانی ما این هستش که عواطف ما و هوش ما تحت تاثیر تکنولوژی قرار میگیره. ولی اگر تکنولوژی نهایتاً به جایی رسید که شما در یک وجود even prosthetic هنوز هوش و عواطف رو داشتید که در سیر و طول زمان منتقل شده بود، شما انسان رو دارید در اونجا، دیگه اون قالب رو فقط ندارید. اینه که من فکر می‌کنم یه مقدار زیادی از نگرانی‌ها برمیگرده به ترس از دست دادن قالب. این نگرانی ماها نیست امروز. 300 سال دیگه، 400 سال دیگه، وقتی که یک قالب دیگری برای انسان هست که هنوز هم عواطف و اون هوش و اون خرد رو داره، دیگه خود به خود نگرانی. نظر من ما امروزه توانایی اینه که این تصور رو بکنیم یا نه نداریم که این کارها انجام خواهد شد یا نه، ولی بهترین راه پیشبینی آینده نگاه به گذشته و ببینیم که آیا این تغییرات و تحولات غیر قابل تصور انجام شدن یا نشدن. اگر شدن پس در آینده هم امکانش هست که اینطور بشه. خدمتتون عرض میکنم دو مسئله. یکی راجع به گذشته که میفرمایید 86 سال پیش من 6 سالم بود، 5 سال نیمم بود، همراه پدرم توی دوشان تپه 2 تا تکه مقوا با 2 تا تکه تخته بود، چی بود نمیدونم، با یه موتوری 5000 میگرفت، یه دور میزد مینشست. وقتی که برگشتیم از تهران، یه جای پدرم صحبت کرده بود، یه محلی بود داشتیم 6500 آماری که دادن 6500 فقط جمعیت داشت. وقتی پدرم برای یه عده‌ای که اومده بودن دیدنشون صحبت میکرد، پشت سر پدرم گفته بودن هر کسی دروغ زمینی میگه، فلانی دروغ آسمونی میگه. یعنی باور نداشتن که یک بالون میگفتن میچرخه رو هوا، که حالا ما
تقریبا به قول شما هنوز کاملترش هم باید دیده بشه، ما ندیدیم. این یک. و اگر عرض کردم به مسخره نگیرید این حرف خدمتتون عرض میکنم، یه بیت هست شیخ اجل سعدی میگه رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبینند. اونم معلوم از یه عده که معتقدن که خدا این نیست و اینا بماند. رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بنگر که تا چه حد از مقام آدمیت. سپاسگزارم. خیلی ممنون از شرکتتون در این بحث. سوال دیگه، موضوع دیگه در خدمتتون هستیم که وقت هست من هستم. ولی موضوع جالبیه. من خودم هم با همه این پیشبینی هایی که شده موافق نیستم، مخالف نیستم، ولی واقعیت هایی بود که میخواستم با شما تقسیم کنم، با شما شیر کنم و امیدوارم که مورد استفاده و مفید بوده باشه. خیلی ممنون از